تا حالا شنیدی که میگن سحرخیز باش تا کام روا شوی؟ با خودت هیچ فکر کردی این جمله از کجا اومده؟ چرا اینو میگن؟ بیا پس تا تو این فصل باشگاه 5 صبحی ها من به تو بگم راز نهفته 5 صبح چیه؟ اصلا توی 5 صبح باید چی کار کنی که اسطوره بشی و توی نوع خودت بی‌نظیر، یعنی خود شخصیت رو بسازی و به هر آرزویی که داری برسی. پس با من همراه شو تا به تو یاد بدم باید چی کار کنی. به نام خالق هستی، باشگاه 5 صبحی ها، فصل 16، پارت اول. اعضای باشگاه 5 صبحی ها چرخه دوگانه عملکرد نخبگان را می آموزند. با وجود آزادی، کتاب، گل و نور مهتاب چگونه می شود شاد نبود؟ اسکار وایلد. میلیاردر تنها روی تراس درندشت کلبه اختصاصی نشسته بود که در تاکستانی در فرانکشوک آفریقای جنوبی اجاره کرده بود. آقای رایلی حین نوشتن خاطرات روزانه‌اش به شادی شگرف، شوق و ذوق غیر معمول و زیبایی تاثیرگذاری می‌اندیشید که در مراسم عروسی کارآفرین و هنرمند در سائو پائولو برقرار بود. ازدواج این دو آشکارا مقدر شده بود. با خود فکر کرد جهان هستی چقدر جالب و هوشمندانه کار می کند و اگر ازدواجی قرار باشه دوام داشته باشه ازدواج این 2 نفره. همانطور که دولتمند داخل دفترچه‌اش یادداشت برمی داشت، پرندگان با بیخیالی آواز می خواندند و باغبانها با لباسهای کار آبی و بیلهای براق خاک تاکستان را می کندند و با انرژی زیاد با لهجه غلیظ آفریقای جنوبی حرف می زدند. تاک‌های در هم پیچیده و در عین حال مرتب روی داربست‌های چوبی آواز مسحور کننده‌ای می‌خواندند که فقط از دهان طبیعت بیرون می‌آید و لایه‌ای از مه از دره فرانکشوک به سمت کوه‌های اطراف در حرکت بود. کمی قبل‌تر در ساعت 5 صبح میلیاردر کارآفرین و هنرمند را همراه خود برای دوچرخه سواری برده بود. مسیر از تاکستان آغاز می شد، در امتداد خیابان دنیل هوگو ادامه می یافت و به دهکده می رسید. بعد از کنار استبل‌های فرسوده، سگ‌های تنبلی که به کندی حلزون‌های آرام بخش خورده حرکت می کردند، بوته‌های روزی که دور حصارهای سفید در 2 طرف جاده خاکی پیچیده بودند عبور می کرد. اینجا واقعاً مکان کوچک تقریباً بی‌نقصی بود که میلیاردر به عنوان محل جلسه 2 تا مانده به آخر آموزشش انتخاب کرده بود. حین دوچرخه سواری میلیاردر در مورد اهمیت حیاتی ایجاد تعادل بین عملکرد فردی نخبگان و نوسازی فردی عمیق برای رسیدن به موفقیت‌های متعالی برایشان توضیح داده بود. دولتمند درباره ارزش تخصیص دوره‌های زمانی متناوب برای دنبال کردن موفقیت در بالاترین سطح و همچنین بازیابی انرژی و خستگی در کردن در دامان طبیعت برایشان حرف زده بود. نیازی متقارن برای حصول اطمینان از وجود یک هماهنگی قوی بین پیروزی در حیطه کار و غنا بخشیدن به زندگی شخصی و برای تضمین اینکه 2 شاگردش به خوبی با سرمایه‌های نبوغشان کار خواهند کرد، میلیاردر این را هم برایشان
توضیح داد که بهره‌وری عظیم در جامعه بدون داشتن قلبی بزرگ، حس شادی حقیقی و آرامش درونی پایدار هیچ تفاوتی با دویدن یک همستر روی چرخ گردان ندارد. همستر هم فکر می کند در حال حرکت است، در حالی که همیشه در همان قفس می ماند. همچنان که پرتوهای آفتاب اول صبح روی زمینهای سبز ذوب می شدند، دولتمند روی دوچرخه قرمز براقش رکاب می زد. هیجان زده حرف می زد و با شادی، خوشبینی و از ته دل می خندید. از همان خنده هایی که همه ما نیاز داریم بیشتر در زندگیمان تجربه کنیم. همچنین کلی هم سرفه کرد. حتی یک بار خون از دهانش خارج شد. با این وجود از آنجایی که سالم و سرحال به نظر می آمد، هنرمند و کارآفرین فقط کمی برای سلامت مربی سخاوتمندشان احساس نگرانی کردند. شاید خطایشان همینجا بود، اما این زوج تازه به وصال رسیده چنان در لحظه میزیستند که وقتی برای فهمیدن اینکه چه چیز در جریان است نداشتند. بعدها آرزو می کردند که ای کاش بیشتر توجه کرده بودند. وقتی 3 هم قطار برای استراحت توقف کردند، استون رایلی یک مدل یادگیری دیگر از کوله پشتی آبیش بیرون آورد و به این زن و شوهر ارائه کرد. مدل شبیه این بود. میلیاردر به آنها یاد داد که بهره‌وری و عملکرد خلاقانه در سطح متعالی بدون حفاظت از سرمایه‌های بشری به کاهش چشمگیر عملکرد منتهی خواهد شد. منظورش از این جمله این بود تبدیل شدن به اسطوره در زمینه حرفه‌ای نیاز به عملکرد مستمر دارد. باید اطمینان حاصل کنید که فقط به مدت 1 ماه یا حتی 1 سال به عملکردتان در سطح متعالی ادامه نخواهید داد. مرام واقعی سردمداران تجارت، استادان بزرگ هنر، پیشقراولان علم، قهرمانان بشردوستی و غول‌های ورزشی ابقای عملکرد متعالی در تمام طول عمر است. روی این موضوع تأکید کرد طول عمر واقعاً کلید تبدیل شدن به اسطوره است. این یکی از کلیدهای اصلی برای ارتقا و رسیدن به سطح چهره‌های جهانی است. شما باید یاد بگیرید چطور بین کار درخشان و استراحت عمیق و بازیابی توان تعادل برقرار کنید تا بتونید از این طریق در طول دوره حرفه‌ایتون قوی و بانشاط باقی بمونید و حین انجام این کار نباید موهبت هاتون رو با زیادی کار کشیدن از اونها نابود کنید. درست همونطور که بعضی از ورزشکاران حرفه‌ای کشکک زانوشون رو از بین میبرن و بعدش دیگه حتی نمیتونن تفننی ورزش کنن. تمام نوابغ این اصل بسیار مهم رو میدونن و به کار میبندن. میلیاردر حین نوشیدن قهوه سیاه شیرین توضیح داد که آنچه مردان و زنان بزرگ دنیا را استثنایی میکند به کارگیری پدیده موسوم به ابربازیابی است. وقتی یک عضله به واسطه تحت کشش قرار گرفتن تا سرحد ظرفیتش پاره می شود و در طول فرایند بازیافت از نو و این بار قوی تر جوش می خورد، 5 سرمایه نبوغ شما هم وقتی بیش از محدودیت هایشان تحت فشار قرار می گیرند و بعد برای مدتی به حال خود گذاشته می شوند تا بازیابی شوند رشد می کنند. آقای رایلی به الگوی روی برگه اشاره کرد و گفت ببینید رفقا، کلید ناشناخته برای رسیدن به موفقیت نامحدود در دراز مدت در یک کلمه ساده نهفته است. نوسان این کلمه رو در سائو پائولو هم ذکر کردم، اما حالا هر دوی شما آمادگی این رو دارید که روی این مبحث
عمیق‌تر بشید. کارآفرین گفت قطعاً آماده ایم. میلیاردر گفت حالا این رو داشته باشید. وقتی دانشمندان وزن بردارهای بزرگ روس رو مورد مطالعه قرار دادند، کشف کردند که راز شکست ناپذیری اونها نسبت تمرین به استراحت اونهاست. هنرمند هین آنکه سهم قطار دوچرخه هایشان را در روی مسیر حاشیه تاکستان زیبایی هل می‌دادند پرسید و این معنیش چیه؟ میلیاردر خیلی رو راست جواب داد رشد شما در حالت استراحت اتفاق میفته. به نظر منطقی نمیاد، نه؟ و بعد ادامه داد در واقع این قانون بهره‌وری یکی از محوری ترین و در عین حال متناقض ترین حقایقیه که وقتی داشتم امپراتوری های جهانیم رو بنا می کردم سخنران به هم یاد داد. طرز تفکر رایج به ما میگه که برای کسب نتایج بیشتر باید ساعات بیشتری رو به کار اختصاص بدیم. اگر بیشتر میخوای باید بیشتر کار کنی. اما تحقیقات علمی مستحکم اثبات میکنن که این نوع رویکرد خطی بیشتر کار کردن تا بهتر خلق کنی به طور جدی دارای ضعفه، چون این روش در دراز مدت قابل ابقا نیست. فقط به خستگی بیش از حد، از دست دادن انگیزه و الهام و فروکش کردن اشتیاق فردی برای سردمداری و ارتقا دادن دنیا منتهی میشه. همچنین این روش عملکرد قدیمی باعث نقصان درونی منابع انرژی ما میشه، منابعی که اگر هوشمندانه ازشون استفاده بشه شما رو به ارباب بازار کارتون تبدیل میکنه. هنرمند شادمانه اعلام داشت این حرفتون من رو یاد روش 10-60 میندازه. او امروز لباس مخصوص دوچرخه سواری را به تن داشت که میلیاردر برایشان تهیه کرده بود و با وجود به اجرای فرمول 20-20-20 به طور روزانه به عنوان عضوی از باشگاه 5 صبحی ها به طرز چشمگیری روی فرمتر، متمرکزتر، پر انرژی تر و با اعتماد به نفس تر از زمانی به چشم می آمد که در سمینار سخنران حاضر شده بود. تحول او واقعاً شگفت‌انگیز بود. میلیاردر به قصد تشویقش گفت به نکته عالی اشاره کردی و کاملا حق با توه، اما مدل یادگیری که قصد دارم بهتون آموزش بدم بیشتر از اینها در خودش داره. امروز شما بینش‌های پیشرفته‌ای درباره تنظیم دوره‌های کار و استراحت برای دستیابی به عملکرد و بهره‌وری تصاعدی یاد می‌گیرید. همینطور یاد می‌گیرید چطور حین انجام این کار لذت ببرید. امروز صبح شما کشف می‌کنید که چطور کمتر کار کنید و در عین حال تولید بیشتری داشته باشید. این همون پدیده‌ایه که ورزشکارها ازش با عنوان دوره‌بندی یاد میکنن. بعد از اینکه کارمون تموم شد شما 2 نفر تمام باورهای سطحی رو درباره کارهای لازم برای رسیدن به پیروزی در دنیاتون و داشتن یک زندگی زیبا برای باقی عمر کنار میذارید. میلیاردر به بخشی از مدل یادگیری که به 5 سرمایه نبوغ اشاره داشت اشاره کرد. همونطور که تا به الان یاد گرفتید شما هر روز صبح با باتری های قدرت خلاقانه کاملا شارژ بیدار می شدید. شما هر روز صبح با گنجینه از 5 گنج شخصی چشم به جهان باز می کنید. گنج هایی که اگر درست مدیریت بشن باعث میشن شما به بهانه هاتون غلبه کنید و از تیغه چاقوی محدودیت های گذشته حذر کنید تا قهرمان درونتون چشمش به نور آفتاب بیفته و شما رو قادر کنه که به عنوان خالق شاهکارهای بدی راهبری بدون برچسب و
سمت و انسانی که خودش رو وقف یک زندگی زیبا و پرهیبت کرده به آنچه براتون مقدر شده تبدیل بشید. هنرمند اعلام داشت من که با تمام وجود آماده‌ام و همینطور که میدونید 5 سرمایه نبوغ اینها هستند: تمرکز ذهنی، انرژی جسمی، قدرت اراده شخصی، استعدادهای ذاتی و زمان روزانه. یک بار دیگه تکرارشون کردم تا خوب به خاطرتون بمونه. این سرمایه های اصلی در ابتدای صبح در بالاترین سطح خودش قرار داره. برای همینه که باید صبحتون رو به خوبی آغاز کنید و مهمترین امور رو در خلال ارزشمندترین ساعات روز انجام بدید. به جای اینکه این فرصت ارزشمند رو صرف وقت گذرونی با موبایل، تماشای اخبار یا خوابیدن کنید. کارآفرین در حالی که به سرعت داخل سر رسیدی که در روم هدیه گرفته بود یادداشت برمی داشت گفت متوجه منظورتون هستم. در این صبح زیبا روسری رنگارنگی با نقوش معقل ظاهری دراماتیک به موی دو مسبیش داده بود. میلیاردر حین اشاره به بخش پایینی مدل ادامه داد و بخش اساسی مدل یادگیری امروز اینه: عملکرد متعالی یک بازی خطی نیست. عملکرد در حد نخبه ها در واقع الگویی شبیه ضربان قلب داره، بیشتر شبیه ریتم، شبیه نظمه. اگر میخواید به ارباب زمینه حرفه‌ایتون تبدیل بشید تا بعد از چند دهه بتونید برای تمام عمر سردمدار اون هیته باشید و تا سنین پیری جوری زندگی کنید که دوست دارید، قطعاً نیاز دارید که چرخه های عملکرد متعالی و استراحت عمیق رو با هم به توالی اجرا کنید. لطفاً این رو مطالعه کنید. میلیاردر این را گفت و با نوک انگشت روی برگه ضرب گرفت. هنرمند حین استشمام هوای تازه گفت برای اینکه مطمئن بشم میپرسم HAC یعنی چرخه عملکرد متعالی و DRC یعنی چرخه سوختگیری عمیق. میلیاردر جواب داد بله. امروز یک تیشرت مشکی با نوشته سفید به تن داشت که می گفت بله من در یک رابطه‌ام، البته با خودم. خصوصیات عجیب این مرد واقعاً با شکوه بود. دولتمند ادامه داد به این ترتیب اگر در زندگی حرفه‌ای و شخصیتون خواهان پیروزی پایدارید، حرکت اصلی شما ایجاد نوسانه، یعنی به نوبت چرخه های کار مشتاقانه متمرکز و قدرتمند رو با چرخه های سوختگیری، آرامش، بازیابی و انرژی و تفریح ناب جایگزین کنید. این دقیقاً مثل ضربان قلب شماست. کارآفرین خاطر نشان کرد خیلی از این مفهومی که لطف کردید و یادمون دادید خوشم اومد. این هم یک عامل متحول کننده دیگه برای زندگی حرفه‌ای و شخصی منه. میلیاردر خیلی مختصر اعلام موافقت کرد. بله همینطوره. رشد در فاز استراحت اتفاق میفته. این با باورهای رایج در تناقضه. درسته. ما جوری برنامه ریزی شدیم که فکر کنیم اگر در حال خلق و تولید نیستیم داریم وقتمون رو تلف میکنیم. اگر در حال انجام کار نباشیم احساس عذاب وجدان میکنیم. اما یک نگاه به اینجا بندازید. دولتمند در کیفی را که به دور مچش وصل شده بود باز کرد و 2 مدال به ظاهر طلایی بیرون آورد و مثل قهرمانان ورزشی به گردن کارآفرین و هنرمند انداخت. روی مدال ها این کلمات حک شده بود: معادله عملکرد اسطوره‌ای، رشد به اضافه ماندگاری مساوی است با فشار ضرب در سوختگیری. میلیاردر گفت
بیلی جین کینگ اسطوره تنیس زمانی گفت فشار یک امتیاز است. بعد به 2 شاگردش یادآوری کرد ببینید فشار و تنش چیزهای بدی نیستند. کارآفرین پرسید نیستند؟ نه. اونها در واقع برای گسترش ظرفیت‌های شما کاملاً ضروری‌اند. شما باید استعدادهاتون رو سخت تحت فشار قرار بدید. حتی وقتهایی که واقعا دلتون نمیخواد باید از قلمروی راحتیتون بگذرید. تنها در اون صورته که رشد رو تجربه میکنید. همیشه این رو یادتون باشه زمانی که اصلا حس و حال انجام کاری رو ندارید دقیقاً زمانیه که باید اون کار رو انجام بدید. و همونطور که میدونید بخشی از دلیل این موضوع اینه که وقتی شما عضله قدرت ارادتون رو در یک عرصه مهم تقویت میکنید انضباط فردی شما در تمام عرصه ها ارتقا پیدا میکنه. نکته مهمتری که اینجا قصد دارم بهش اشاره کنم اینه که فشار و تنش موهبت‌های فوق‌العاده‌این که نوابغ ازشون بهره میگیرن. وقتی شما در قلمروی راحتیتون باقی میمونید موهبت‌هاتون رشد پیدا نمی‌کنن. نه، خودتون رو به چالش بکشید تا ظرفیت‌هاتون از حد نرمال گسترده تر بشن. عضلات تنها زمانی رشد میکنن که ما اونها رو از حد نرمال بیشتر تحت کشش قرار میدیم و بعد مدتی به حال خودشون میذاریم تا سوخت گیری کنن و بازیابی بشن. میلیاردر تاکستان را از نظر گذراند و بعد ادامه داد یادم یک بار گفتگوی فوق‌العاده‌ای با یک ورزشکار حرفه‌ای داشتم که در یکی از مراسم‌های شام خیریه‌ام شرکت کرده بود. میدونید چی بهم گفت؟ هنرمند پرسید. چی گفت؟ میلیاردر اعلام کرد گفت من استراحت میکنم تا تمرین هام روی بدنم اثر کنه. این زاویه دید خیلی عمیقیه به این موضوع. کار مداوم و بدون استراحت به مرور زمان باعث تخلیه منابع عظمت شما میشه. کارآفرین با خودش گفت دوچرخه‌اش را به طرف تیرک چوبی هل داد و زین را به آن تکیه داد. میلیاردر گفت اگر میخوای عضلات شکمتون قوی تر بشن باید اونها رو در حدی فرای محدودیت‌های فعلیشون تحت تنش قرار بدید. یعنی اگر معمولاً 100 تا دراز نشست میرید حالا باید 200 تا برید. اگر 200 تا دراز نشست برنامه معمول روزانه شماست حالا باید 300 تا برید. این کارتون در واقع باعث میشه رشته های عضلاتتون پاره بشن. فیزیولوژیست های ورزشی به این پدیده میگن ریزپارگی. با این وجود اگر خواهان رشد یک عضله اید نمیتونید بیوقفه ازش کار بکشید وگرنه آسیب میبینید. باید عضلات رو برای 1 یا 2 روز استراحت بدید. هنرمند به منظور تمرکز روی نکته‌ای که داشت یاد می‌گرفت وارد بحث شد و رشد واقعی در همون دوره استراحت اتفاق می‌افته. میلیاردر با اشتیاق گفت کاملا درسته. رشد در فاز استراحت اتفاق می‌افته نه در فاز عمل کرد. خاطرتون هست در جلسات ابتداییمون در ساحل موریس به شما رفقا گفتم که من خیلی قبل از اون که به مالیبو بیام در یک مزرعه بزرگ شده بودم. کارآفرین گفت فکر کنم بله انگار چندین سال پیش در جزیره موریس بودیم. خب در مزرعه‌مون استعاره ای رو یاد گرفتیم که به شما کمک میکنه چرخه دوگانه عملکرد نخبگان رو کاملا درک کنید. با هر مزرعه‌داری حرف بزنید درباره دوره آییش باهاتون حرف میزنه. قبل از اون دوره شدیدی وجود داره که در اون خاک رو شخم میزنن، بذر رو میکارن و کار جدی روی مزرعه اعلام میشه و بعد نوبت به دوره استراحت میرسه. به نظر میاد در اون دوره
هیچ اتفاق خاصی نمیفته. انگار زمان داره تلف میشه. ولی قسمت جالبش اینجاست. در دوره عایشه که یک مزرعه واقعا شکوفا میشه، تمام محصولی که در پاییز در مزرعه میبینید فقط نتیجه قابل مشاهده دوره عایشه. میلیاردر کمی قهوه نوشید. مقداری از قهوه روی تیشرتش ریخت. روی لیوان قهوهش نوشته بود: بزرگ رویا پردازی کن، از کم شروع کن. همین حالا. پروانه‌ای زرد با بالهای ظریف که رگه‌های سرخ رویش داشت از آنجا گذشت. 3 عقاب اقتدارشان را در آسمان اعلام کردند. میلیاردر با لحنی آرزومند گفت: خدایا چقدر پروانه ها رو دوست دارم، و همینطور رنگین کمان، شهاب سنگ، مهتاب کامل و غروب های باشکوه. چرا آدم اصلا زنده باشه وقتی بلد نیست کاملا زنده باشه؟ اذعان کرد در دهه 20 عمرم مثل یک ربات بودم. خودم رو زیادی جدی می گرفتم. حتی 1 دقیقه هم برای تلف کردن نداشتم. تمام ساعاتم برنامه ریزی شده بود. در تمام مسیرهایی که رانندگی می کردم باید حتما یک کتاب صوتی پخش می شد. تمام وقت پروازم باید پر می بود از بهره‌وری. ولی نکته اینجاست. باقی حرفش محو شد و نگاهش تنها، مالی خولیایی و گمگشته به نظر آمد. اغلب اوقات خسته بودم. سخنران زندگیم رو نجات داد. واقعا نجاتم داد. و مدلی که امروز میخوام بهتون یاد بدم کمک بزرگی بهم کرد. میلیاردر نفس عمیقی کشید و بعد ادامه داد: سرمایه های نبوغم به مرور زمان دچار فرسایش شدند. خلاقیت و همینطور بازدهی داشت دچار فروپاشی می شد. بعد از اون متوجه شدم که گروه شرکت هام برام درآمدزایی می کنند تا من فکر کنم، تا رویاها و ایده هایی خلق کنم تا از طریقشون محصولات و ابداعات جدیدی تولید کنم که عرصه رو زیر و رو کنه و ارزش عظیم برای تمام مشتری هامون در سراسر دنیا ایجاد کنم. اما اون وقتها این حقیقت رو درک نمی کردم. سخنران خیلی در این زمینه کمکم کرد. در اولین جلسه آموزشمون چرخه دوگانه عملکرد نخبگان رو یادم داد و بی وقفه اصرار کرد که این نکته رو بلافاصله و به طور مستمر در زندگیم پیاده کنم. اما پسر، سر این یک قلم چقدر باهاش جنگیدم. آروم نشستن، نفس کشیدن و مکث کردن واقعاً برخلاف ذات من بود. ولی حالا درک می کنم که استراحت چیزیه که به عظمت ما اجازه بروز میده. کارآفرین سر به استفهام جنباند. من اگر در حال کار کردن نباشم واقعا احساس عذاب وجدان می کنم. انگار دارم کار غلطی انجام میدم. میلیاردر به این موضوع اشاره کرد: مراقبت فردی در مقوله عزت نفس بسیار ضروریه. چیزی که میخوام بهتون بگم اینه: حالا دیگه درک میکنم که تعادل در زمینه عملکرد متعالی خیلی حائز اهمیته. شب و روز کار کردن هرگز به کارایی من اضافه نمی کرد. فقط خسته ترم می کرد. خسته و بدخلق. بنابراین حالا برای استراحت، تغذیه مناسب، دوچرخه سواری، خوندن کتاب هایی که همیشه دلم می خواست بخونم و لذت بردن از یک گیلاس شراب اعلای پپنوتاژ مثل همین دیشب که جلوی آتیش شومینه در کلبه هم نوشیدم وقت میذارم. طنز قضیه اینجاست که از وقتی این نوع بازیابی رو تمرین کردم خلاقیتم چند برابر شده، بهره‌وریم ارتقا پیدا کرده و نتایجم سر به فلک کشیدن. موضوع خیلی عمیقه. حالا کمتر کار میکنم، بیشتر تفریح میکنم و در عین حال کار بیشتری انجام میدم.
بعد آقای رایلی دست کرد داخل کوله آبی رنگش و چیزی سفید بیرون آورد، شبیه تکه‌ای از بادبان یک قایق. می توانستید نقاشی آلبرت انیشتین را در یک قایق بادبانی روی آن ببینید. اگر شما هم در آن تاکستان زیبا همراهشان بودید، این را می دیدید. دولتمند صنعتی در آن تاکستان مفرح به توضیحاتش ادامه داد: اوه بله رفقای عزیزم، تفریح کردن برای سردمداری در حوزه حرفه‌ایتون، ارتقاء سطح زندگیتون و الهام بخشی به دنیا خیلی ضروریه. میدونید تمام چهره‌های بهره‌ور و خلاق تاریخ یک بچه اشتراک داشتن. کارآفرین در حالی که علنگوهایش تلنگ تلونگ صدا می‌دادند گفت: لطفاً بهمون بگید. حلقه ازدواج نوعی روی انگشتش در نور صبحگاه می درخشید. میلیاردر خیلی سریع پشتک زد و روی سرش ایستاد. بعد مشتی سریع حواله سینه خودش کرد و به زمزمه با خودش گفت: امروز بسیار ارزشمند است. تمام پولهای موجود در دنیا نمیتواند امروز را بازگرداند. بنابراین آن را غنیمت می شمارم، از آن لذت می برم و تکریمش می کنم. امروز ذهنم را با رویاهای بزرگ پر می کنم تا جایی برای شک‌های کوچک باقی نماند. تمام نمیتوانم را با ذهنیت میتوانم جایگزین می کنم و به یاد خواهم داشت که رشد عظیمم در پس مرزهای محدودیت‌هایم قرار دارد. امروز به یاد خواهم داشت تا زمانی که رسالتم به دغدغه‌ام تبدیل نشده، موهبت‌هایم هرگز به افتخارم تبدیل نخواهد شد. و تا زمانی که آتشم به خدمت به خلق از تزلزل‌های درونیم پیشی نگرفته، فرصت بزرگ نهفته را در آن ساعات ارزشمند برای تبدیل شدن به عامل کمک به خلق از دست خواهم داد. امروز تا زمانی که هر دو پایم روی این زمین مقدس قرار دارند، خودم را وقف این خواهم کرد که از اشرافیت جعلی حذر کنم و همیشه خالق بیریا و متواضع باشم. اگر معاندان و بدخواهان به سویم سنگ پرانی کنند، من با مهربانی و عشق به رفتار بدشان پاسخ خواهم داد، حتی اگر لیاقتش را نداشته باشند. اگر منتقدان مسخره‌ام کنند، همانطور که از کودکیم این کار را کردند، سنگ‌هایی را که به سویم پرتاب کرده اند برمی دارم و از آنها یادواره‌ای برای عظمت خواهم ساخت. و اگر هر کس مرا عجیب و غریب خطاب کند، همانطور که اغلب اوقات خطابم می کنند، با خرد درونم قلبم بهشان لبخند خواهم زد، چون تنها افراد نامتجانس، عجیب و هنجار شکنند که دنیای ما را تغییر می دهند. متفاوت بودن واقعا چیز جالبی است. هنجار شکنی مد روز این دوران است. صحنه شورانگیزی بود. استون رایلی در حالت وارونه جوری به سینه اش مشت میزد که انگار میخواست قلبش را احیا کند و این شعار را تلاوت میکرد. در حالی که می ایستاد و مقدار زیادی از هوای تازه فرانک شوک را استنشاق می کرد، گفت: می دونید کلمات واقعا قدرت خلاق درون خودشون دارن. سخنان قهرمانانه و از بندر حیدر رو به زبون بیارید. سخنان قهرمانانه رو به زبون بیارید. موعظه های یک فرد مثبت نگر مشتاق رو تکرار کنید. از زبان امید، جمله بندی قدرت و اصطلاحات راهبری و عشق نامحدود استفاده کنید. من هر روز کلماتم را با دقت زیاد انتخاب می کنم. میلیاردر نگاهی به تاک‌ها انداخت. بگذاریم تمام نوابغ بزرگ واقعا عاشق بازی کردن بودن. اونها درک می‌کردن که تفریح کردن شکل قدرتمندی از بازیابی قدرته. تمامشون
فعالیت‌های فرح بخش داشتن که باتری هاشون رو از نو شارژ می‌کرد. انیشتین عاشق قایق سواری بود. ارسطو و چارلز دی عاشق پیاده روی روزانه بودند. مریل استریپ ابرستاره هالیوود بافتنی می بافت. استیو وازینگ چوگان بازی می کرد. بیل گیتس در بازی بریج استاد بود. سرگی برین اغلب اوقات تمرین آکروبات می کرد. زمانی را که شما به دور از کار صرف می کنید تلف نشده. این یک الزامه. این کار فضایی به شما میده برای پرورش ایده هایی که برای شما ثروت خواهند ساخت. پس کمتر کار کنید تا کار بیشتری به انجام برسونید. اصل مدل یادگیری چرخه دوگانه عملکرد نخبگان همینه. هنرمند به قصد همراهی گفت حالا ارزش روش 10-60 رو بیشتر درک میکنم. گمونم این به اون معناست که اشکالی نداره اگر 1-2 روزی در هفته به خودمون استراحت بدیم. نه تنها اشکالی نداره بلکه برای محافظت از سرمایه های نبوغتون یک الزامه. همون سرمایه هایی که نوابغ برای کسب سلطه در زمینه حرفه‌ایشون ازش بهره میگیرن تا شاهکارهاشون در محک زمان باقی بمونن. اگر بخوام مشخصتر و تاکتیکی تر بگم، هر هفته حداقل 2 روز کامل به خودتون مرخصی بدید بدون استفاده از فناوری دیجیتال. سخنران با عنوان روزهای بدون فناوری دیجیتال ازشون یاد میکنه. این 2 روز برای بازیابی و استراحت کامله و با اتمام هر فصل حتی بیشتر از این به خودتون استراحت بدید. برای چندین دهه ماهای ژوئن، ژوئیه و اوت رو به تعطیلات اختصاص دادم. قایقرانی، دوچرخه سواری، خواب، مطالعه، شنا، وقت گذرانی با دوستان، اوقات خوش با دخترم و تجربه کردن زندگی در بهترین حالت ممکن. شاید شما رفقا فعلا نتونید این مقدار مرخصی به خودتون بدید، اما باید بهتون بگم در خلال این دوره های نوسازیه که به بهترین شکل فکر میکنم، برنامه ریزی میکنم و بهترین بینش هام رو به دست میارم. هر بار 1000 برابر الهام گرفته تر، پر انرژی تر و سرزنده تر به دفتر کارم برمیگردم. پروانه دیگری پرزد و گذشت. تاکستان معجزات فوق‌العاده آینده را نجوا می کرد. اگرچه آفتاب حالا در تابناکترین حالتش قرار داشت، هلال باریکی از ماه در آسمان پهناور آفریقا بر سر جلب توجه با خورشید در رقابت بود. صحنه حیرت آوری بود. کارآفرین دست همسرش را در دست گرفت و گفت این صحنه ها جادویی هستند. آقای رایلی حین برداشتن دوچرخه و راه افتادن طرف جاده مخفی که به تازگی کشف کرده بود گفت میدونید رفقا، بهشت روی زمین الزاماً یک جای عرفانی و روحانی نیست که بخواید آرزوش رو داشته باشید. اون قلمرویی نیست که فقط برای قدیسین، غیبگوها و حکما حفظ شده باشه. من کشف کردم که بهشت روی زمین حالتی از ذهنه که هر کسی میتونه خلقش کنه و تمام این سالها چه زندگی رنگارنگی رو از جون و دل زندگی کردم. حالا میلیاردر داشت به گفتگوی عمق میداد و فلسفی تر به این درس خاص درباره مرزهای کار و زندگی برای دستیابی به عملکرد اسطوره‌ای و زندگی شادتر می پرداخت. چون پیروزی در کسب و کار بدون یک قلب شاد در واقع از دست دادن فرصت برای زندگی است. استون رایلی گفت من واقعا احساس می کنم که خداوند به هم لطف داشته. اغلب اوقاتم رو در عالم
ادامه در ویدیوی بعدی. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.